بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله که سلامت باشین، حالتون خوب باشه. شب یلدا، شب چله رو به همه عزیزان تبریک عرض میکنم. انشالله که شاد باشین در کنار همدیگه، در کنار خانواده هاتون و یک اصطلاحاً شب خیلی خاصی رو بگذرونین، بگین، بخندین، قصه ها رو فراموش کنین و انشالله که این شب یلدا، این شب چله برای شما یک آغاز یک سال بسیار خوب، آغاز یک موفقیت باشه. خب عزیزان، اول که یه چند تا کتاب بهتون معرفی کنم. کتابای خوبی هستن. چگونگی زندگی با قوه شهود، یه کتاب بسیار خوبی هستش. اگه میتونین این کتاب رو تهیه کنید و مطالعه کنین. کتابایی هستن که یه مقدار باید با تأمل و تفکر خونده بشه. کتاب بعدی عیبی ندارد اگر حالت خوش نیست. این کتاب بسیار کتاب خوبیه. خب به هر حال یاد میده توی این کتاب اگر حال خوبی نداری، یه وقتایی حالت خوب نیست، حالت بد نیست، اشکال نداره، میتونی رفعش بکنی و این احساسات جزئی از احساسات زندگی شماست در صورتی که کنترل بشه. کتاب بعدی کتاب آدم‌های سمی. این کتابم یاد میده به شما، دقیقا اینجا نوشته، یاد میده که چگونه آدم‌های سمی رو توی زندگیتون شناسایی کنین و از زندگیتون حذف کنین، با آدم‌های سمی چطور کنار بیان. حتما این که سه کتاب رو اگر میتونین تهیه کنین، مطالعه کنین. کتاب‌های بسیار بسیار خوبی هستن. و مورد بعدی یه تعدادی تسبیح گرفتم، تسبیح حدید، و به خاطر شب یلدا ما هم تو شادیتون شریک باشیم. 12 تا عدد تسبیح حتما استوری میکنم دوستان توی این اینستاگرام امشب، یعنی بعد از اینکه این فیلم پخش بشه حتما استوری میکنم و اسامی کسانی که این تسبیح بهشون تعلق میگیره رو، اکانتاشون رو توی اینستاگرام استوری میکنم. 24 تاش میکنم. این هست کلا 24 تا تسبیح ان شاءالله برای 24 نفر هستیم در خدمتتون. این از این. بریم سر وقت موضوع این کلیپمون. ببینین دوستان عزیز، یکی از بزرگترین مشکلایی که وجود داره به خاطر نوع زندگی که اکثر ما انسان ها داریم و حالا شرایط زندگی متاسفانه باعث میشه یک سری افکار پوچ وارد ذهن ما بشه و نوشخوار ذهنی داشته باشیم و مدام توی ذهن خودمون با خودمون حرف بزنیم و یه جوری باشه که سوال جواب بکنیم توی ذهن خودمون و رفته رفته این به یک نقطه میرسه برای بعضیا که فکر میکنن مثلا موجودی داره با اونا صحبت میکنه، در صورتی که این ذهن شماست، این قرین شماست و یه جورایی کنترل زندگیتون رو دادین دست افکاری که برای شما منبعش پیدا نیست، ولی گشتی برای خودت یه منبع پیدا کردی، دادیش دست اجنه. به قول خودت میگی دست اجنه است، در صورتی که اصلا این شکلی نیست. و این مشکل ما زیاد میبینیم متاسفانه بین جوونا، یعنی الان اونایی که سنشون بالاتر یا میان سال هستن این مشکل خیلی کم هست، به ندرت خیلی کم میبینیم، ولی بین جوونا در حال حاضر متاسفانه این مسئله خیلی زیاده. یعنی غیر ممکنه ما در هفته با 2-3 نفر آدم این شکلی برخورد نکنیم. خب وقتی هم بیای یه نگاهی به زندگیش بکنی، متوجه میشی این شخص حالا به هر دلایلی توی زندگیش همیشه تنها بوده، کسی رو نداشته باش درد دل بکنه، یا از لحاظ عاطفی یه سری کمبودها داشته، مشکلات داشته. حالا اونایی که متأهل بودن همسرشون خب قاعدتاً اونجوری که باید باشه نبوده و باعث شده شریک زندگیش متاسفانه دچار کمبود محبت و احساسات و عاطفه بشه. حتی کمبود اینو داره که درد و دل بکنه با همسر خودش. باز توی مجرده هم همین شکل، و این باعث شده که به مرور شخص دچار یک سری اختلالات ذهنی بشه. خب و فکر میکنه توی ذهنش کسی باش صحبت میکنه.
در صورتی که اصلا اینجوری نیست عزیزان. اکثرا که ما چک میکنیم 99% اصلا هیچ ربطی به موجودی نداره، ولی خود شخص میاد میگه این یه موجودیه. وقتی شما بگی این جنه، یعنی در واقع درها رو باز کردی برای اینکه جنی بتونه بیاد به ذهنت وصل بشه. وقتی پیش خودت هی بگی این جن داره با من صحبت میکنه، خب شما اون پرده حجاب رو ور میداری، اون حاله رو ور میداری و این خود انسان این اجازه رو میده. هیچ وقت به صداهایی که توی ذهنتون میشنوید ربطش ندین به جنه. تنها خواهشی که ازتون دارم، ببینید آقا ما میگیم تو بدترین حالتش اصلا این یه جنیه. خب حتی اگر جنم باشه، وقتی شما با ذهنت، وجودت، باورت این مسئله رو قطع بکنی، اتصال اون جن قطع میشه. ولی وقتی خودت به راحتی بیای بگی نه جنه، خب مسلماً هم یه جنی میاد بهت وصل میشه. اون جن هم وقتی بره، ولی باز تو هنوز اون درگیری ذهنی رو داری، چون اصلا ربطی به جن نداشته. حالا تو این فاصله یه موجودی اومده انرژی گرفته، حالا یا رفته یا هستش هنوز، و یه جورایی به این مسئله بها داده و خودت هم راه دادی این قضیه رو. این یه مورد بعدی متاسفانه که زیاد دیده میشه توی جوونا، مصرف یک سری مواد حالا توهمزا یا مواد مخدره. جدیداً هم خب میبینین انواع و اقسام شربت ها هست. همین شربت اکسپستوران و شربت لیدو، این چیزها رو یه سری شربت قاطی میکنن با آب میخورن و خانواده هم اصلا متوجه نمیشه و شخص به این موضوع اعتیاد پیدا کرده و رفته یواش چون شادی کاذب با مواد مخدر به خودش میده، اصطلاحاً این مواد یه جور ترمیمه برای زخمهاش یا کمبوداش، باعث میشه به این وابسته بشه. خب بعد رفته این مواد شخص رو میبره تو افسردگی. چرا؟ چون عادی میشه. یه مثال براتون میزنم. این مثلا یه خطی رو شما تصور کنین، شخصی که میاد مواد مصرف میکنه، حالا هر نوعش فرقی نمیکنه، خب این شخص مثلا در اینجا قرار داره. خب وقتی میاد یه موادی رو مصرف میکنه، خودشو به یه نقطه‌ای میکشونه که اصطلاحاً نیازهای احساسیشو، ذهنیشو یا حالا هر چیزی که باشه برطرف بشه، میاد خودشو میکشونه به اینجا. وقتی اون حالت مثلا نشگی یا اون تأثیر مصرف ازش بپره، این میاد اینجا، خب به این فاصله برمیگرده سر جای اولش و یه جورایی هی دوست داره به اونجا کشیده بشه. بعد یواش ببین توی این رفت و برگشت هی این انسان پایین تر میاد. میدونی چی میگم؟ هی فاصلش با اون نشگی های روزای اول خیلی بیشتر میشه، هی پایین تر میاد. بعد به خاطری که خودشو بکشونه اون بالا، میاد مواد بیشتری مصرف میکنه تا برسه باز به اون نقطه‌ای که مثلا 6 ماه پیش تجربه میکرد با مصرف مواد، و هی مصرف میره بالاتر و رفته اینقدر این رفت و برگشته و فاصله ها زیاد میشه که شخص از خانواده، از شغل، از اطرافیانش، همسرش، پدر، مادر غافل میشه و همش توی این رفت آمده، میاد پایین هی بیاد بالا، هی میاد پایین هی میاد بالا، همش تو همین رفت آمده است و زندگیش مختل میشه و به مرور افسردگی میاد سر وقتش. مگه بدن انسان، این جسم انسان فیزیکیش خب همین به هر حال گوشت و پوست و استخون و مغز و این چیز هست، متافیزیکیش اون افکارته، اون تصوراتته، حاله بدنته، چاکراهاته. خب طرف چقدر میتونه تحمل بکنه این کنش و واکنشو و رفته افسرده میشه و وقتی افسرده شد، خب متاسفانه اکثرا
نمیان خودشونو از این افسردگی خارج کنن، یعنی یه تلاشی بکنه از این افسردگی خارج بشه. حالا ما با اون بخشش کار داریم، با اون اشخاص افسرده‌ای که درگیری ماورایی برای خودشون درست میکنن. متاسفانه میبینیم بعضی از خانواده ها وقتی میبینن بچهشون افسرده میرن براش دعا میگیرن. بارها مشاهده شده و گفتن به خودمون، مثلا میرن دعا میگیرن که بچهشون از خونه بیاد بیرون، دعا میگیرن که بچهشون باشون حرف بزنه، ارتباط بگیره. دعا منظورم هم طلسم و جادو ها. طلسم و جادو میگیرن، میرن پیش دعا نویسا، جادوگرا، دعا میگیرن که این بچه مثلا بره سر کار، بره دنبال کار بگرده، اصلا کلا از خونه در بیاد، یه شادابی پیدا کنه. این که شاداب نمیشه هیچ و شما میای بچه تو بیشتر درگیر موارد ماورایی میکنی. من بارها و بارها گفتم هر یه دونه طلسم حداقل یه دونه اجنه رو دنبال خودش داره که بهش میگن خادم سحر. و مورد دیگه‌ای که خیلی مثلا باز ما باش برخورد میکنیم همین مباحث اصطلاحاً شهوتی هست. متاسفانه خیلی از دوستان هستن که هر مشکلی که تو مباحث شهوتی دارن ربطش میدن به اجنه و این واقعا اشتباهه. خب مثلا شخص میگه، بزن خیلی واضح بگم که حداقل اگر کسی رو دارین اطراف خودتون یا کسی هست که این شکلیه، بدون این مشکل اصلا ربطی به اجنه نداره و اگر اجنه ای هم بیاد و بره باز شما اون داستان رو داری. مثلا شخصی هست که میگه مثلا جنا میان اونجاشو گاز میگیرن، شب که میشه میان اونجاشو گاز میگیرن. آخه چطوری گاز میگیرن بابا؟ این مثلا چه ساخته ذهنیه که برای خودتون درست میکنین؟ یا شخص میگه من شب که میخوابم خوابم میره مثلا جنه میاد میگیره، مثلا جاهای حساس بدنشو میگیره، حالا چه آقا چه خانم، و میگیره فشار میده یا گاز میگیره. بابا هالیوود هم هنوز نرفته تو فاز که شما رفتید. این متاسفانه دیگه. و اسمشو میذارن مثلا جن عاشق یا اسمشو میذارن جن فاسد. ببین دوستان این تفکر خودتونه، والله این شکلی نیست. یا جن گاز بگیره یا جن بیا بزنه. ببینین از 1000 تا مورد یا 2000 مورد، 2000 تا بگو، شاید یه مورد جن خنج بندازه روش و جن اگر روی بدن یکی خنج بندازه، ببینین به این اندازه دقیقا 2 الی 3 سانت میشکافونه اگه خنج جن باشه. نه اینکه خودت بدنت بیفته رو خارش بخارونی بعد حالت کبودی بشه، خط خطی بشه. نه اون خنج جن نیست اصلا. جن اگر ببینین بخواد بزنه به این اندازه باز میکنه، گوشت رو باز میکنه. ندیدین چون تا حالا ندیدین. میگم من خودمونم مثلا خودمم یه دوره این چیزا رو میدیدم، برام پیش میومد. گفتم آقا اصلا دنبال این نبودیم که حالا تو مجازی باشه بخیم فیلمی نشون بدیم که مردم ببینن. این یه مورد. مثلا طرف میاد میگه جن منو میزنه، خنجی میکنه، کته کم میزنه، یا میاد آلتمو میگیره، یا میاد مثلا اون جاهای حساس بدنمو میگیره، فشار میده، جن گازم میگیره. جن اگه گازت بگیره باید اینقدر گوشت ازت بکنه؟ اصلا نمیشه، هم نمیشه. ببینید خیلی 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 اون مسئله که شما فکر میکنین مثلا به این راحتیه خیلی داستانها داره و خیلی نیاز به زمان داره که یه جن بتونه شما رو یا خنج بزنه یا گاز بگیره یا مثلا به راحتی بیاد اینجوری بگیرتت. و این واقعا یه معضلی شده. میدونی یه معضلی شده. طرف مثلا میخوابه، اخواب که بلند میشه میگه جنا اومدن منو کشوندن از این اتاق بردن تو اون اتاق. اصلا نمیشه. یعنی چی جنه پا تو رو گرفته از اتاق کشونده برده تو اتاق؟ خب این برای اینه که یه تصوراتی
خودتون برای خودتون ساختین و یه بخشش هم یک سری از اساتیدی که سر در نمیارن از این مسائل، حالا یا ندیدن به چشم یا علمشو ندارن، میان یه چیزایی تو مخ مردم میکنن و یه عده‌ای هم که از اونجایی که فقط دنبال یه بهانه‌ای هستن یا دنبال یه دلیلی هست برای مشکلات خودش که بگه به این دلیل من دارم اینجور میشم، میاد میچسبونتش مع جنه. ببینیم کسی که جن دست بهش بزنه، خب اینو جدی میگم، کسی که جن اینجوری بگیرتش تو بیداری ها، نه تو خواب، تو بیداری اینجوری بگیره بکشتش، این شخص روند درمانش بین 6 تا 1 ساله. کسی که جن بیاد یه ضربه بهش بزنه، یعنی فقط یه اینطور ضربه ای رو بهش بزنه، خنجو نمیگم ها، گازو نمیگم ها، ضربه، یه اینجور ضربه ای بزنه هر جای بدنش، که معمولا هم این قسمت بالایی رو میزنن، هر جای بدن یه ضربه بزنه، این شخص بین 6 تا 1 سال طول درمانشه. جنه زده رفته، هر روز که نمیزنه اینجوری، که یه بار زده و رفته. وقتی میزنه حاله بدن میشکافه، حاله باز میشه، میخواد اینجا باشه، حالت باز میشه. خب این حاله که باز بشه تو درد داری، کابوس داری، سرگیجه داری، بیحالی داری، تحرکات انرژی رو این قسمت بدنت یا گاهن جای دیگه بدنت احساس میکنی و فکر میکنی باد جنه، در صورتی که این انرژی دیگه اینجا باز شده یا بالا سرت باز شده، اینجا حس میکنی یه چیزی میره یه چیزی میاد، سرگیجه میگیری، جلو چشات سیاهی میره، یا مثلا اینجا یه درد بیش از اندازه‌ای داری. خب ضربه خورده، مثل یه زخمی که پاره میشه دیگه، این زخم زمان میبره تا خودشو ببنده، ترمیم بشه. ندیدیم وقتی بخیه میزنن، بخیه رو میری خوب میشه، میکشی ولی هنوز اونجا خارش داره، هنوز گوشت از زیر کامل خودشو نبسته. این هم همین حالته، مثلا ضربه است یا مس جنه. اینو دارم با اونایی میگم که روزی 200 بار به ما پیام میدن، یه بار جنه شوتش کرده، یه بار جنه زدتش، فردا شب جنه گازش میگیره، پس فردا شب جنه میاد جای حساس بدنشو میگیره، نمیدونم جنه اومده انگوش کرده تو چشش، و من نمیدونم چطوری انگوش میکن تو چشت که چشت کور نمیشه. اینا رو داریم ها، خدا شاهده. بحث یکی دو نفر هم نیست، تعداد خیلی زیاده و خدا شاهده. من این کلیپ رو گرفتم که آگاهتون کنم، بدونید اینا همش مال حاله بدنه، بحث انرژی بدن شماست. اینقدر بچه بازی نیست که یه جن بیاد هر شب شما رو اینجوری کنه، میدونید، ماساژت بده. اصلا نداریم همچین مسئله ای، خدا شاهده نداریم. این جن اولا که دست جن اندازه دست من نیست، خیلی بزرگتره. بعدش هم اگه دست بزنه بهت، خب به دست بزنه، راحت رفتی تو 3-4 ماه بیماری، 3-4 ماه مریضی، افتضاح، افسردگی یه قلمشه، سرگیجه و سردرد و اینا یه قلمشن. و اصلا به این راحتی نیست دیگه. ضربه رو خوردی، یا مثلا جن اومده فشارت داده، یا اومده اذیتت کرده تو بیداری، حالا باید خودتو درمان کنی. یه عده به جن ربط داره، یعنی استارتشو جن زده رفته ولی طرف هنو مریضه. یه عده دیگه نه، یه عده داریم ذهناشون داغونه، یعنی داغون، از بس رفته قرص روانگردان خورده، از بس رفته این شربت مربتا خورده، شیشه کشیده، گل کشیده، قارچ خورده، این دیگه اصلا مغزش فوق‌العاده، این سلولای مغزش باز شدن کلا، اصلا این دیگه سلول خاکستری نداره. میاد یه چیزایی میگه، یعنی به جان خودم اگر یه عده آدمای ساده به راحتی جذب این طرف میشن، فکر میکنن یه قدیسه است، یه چیزای تعریف میکنه، آدم توش میمونه. هر چی هم بهش میگی بابا این ذهنت داره اینا رو برات میسازه،
باید رو خودت کار کنی. این چیزی نیست که با عقیقه درست بشه. عقیقه نهایتش تو به حال تو رو کمکت کنه این حال تو 40 روز 50 روز 100 روز این حال خودشو ببنده. ولی عقیقه نمیتونه دیگه تفکر تو برات درست بکنه. تفکری که خودت هم داری بهش پا میدی، یعنی خودت باش همسو شدی، نه که جلوشو بگیری. متاسفانه مثلا طرف میاد میگه من دیشب با جبرائیل صحبت کردم، جبرائیل به من گفته اینجوری. بهش میگم خب دوست عزیز، خب برادر من، چرا باید بری با جبرائیل صحبت کنی؟ اصلا جبرائیل با تو چیکار داره؟ اون فرشته وحیه، تو هم که دیگه پیامبر نیستی. یعنی استغفر الله، خب برای چی این اتفاق باید برای تو بیفته؟ نه باید یکم شک بکنی و میاد زندگیشو بر پایه گفته های جبرائیل میچینه. میای نگاه میکنی نه جن بهش وصله، نه مشکل ماورایی داره، هر جوری چکش میکنی میبینی حاله بدنش اینجوری شده، ذهن رخته به هم، این چاکراش مسدود، ای چاکرا مسدود، ای چاکرا مسدود و خودش هم تو توهمات اصلا. یا مثلا بعضیا هستن تو زندگی گذشته خود، زندگی های گذشته، نه گذشته همین زندگیش، داره زندگی میکنه، میگه من قبلا فرشته بودم فلان بودم و میای براش مثلا قضیه رو میشکافی که آقا اینجوریه اینجوریه اینطوریه، تو به این دلیل داری خودتو مثلا به این شکل میبینی، همه چی رو براش توضیح میدی، باز میگه نه من تو زندگی گذشتم رفتم یه نفر رو کشتم، الان میخوام برم خودم رو معرفی کنم. ببین واقعا این چیزا با حقیقه خوب نمیشه. من نمیفهممش اصلا چرا یک انسان باید به این نقطه برسه. چرا؟ که توی خواب دیده مثلا یه آغاز توی خواب دیده یه دختری بوده توی کشور دیگه داشته زندگی میکرده، یه نفر رو تو اون کشور کشته، الان که پسره تو این زندگیش میخواد بره تو اون کشور خودشو معرفی کنه، بگه قتلی که مثلا 400 سال پیش اتفاق افتاده تو کشور شما گردن این بوده. اصلا خیلی پیچیده است. اصلا اون اتفاق افتاده یا نه افتاده؟ بهش میگم تو از کجا میدونی اون اتفاق افتاده؟ میگه نه میرم اون کشور خودم معرفی میکنم. و خانوادهش هم هی به ما فشار میارن تو رو خدا اینو خوبش کن، تو رو خدا خوبش کن، هر چند تا عقیقه بخواد. بابا این با عقیقه خوب نمیشه، این باید بره دکتر، این باید اصولی مسئلهش حل بشه، باید بره دکتر، باید یک سری کارا انجام بده. یا موردی داشتیم همین مباحث جنسی و شهوتی، طرف آقا بدنش گرمه، شهوتش بالاست، تستوسترون بدنش بالاه، خب 2 شب در هفته مثلا 2 شبش خواب جنسی میبینه، میگه من جن عاشق دارم. جن عاشق اصول داره، من قبلا تو کلیپ ها گفتم همینجوری نیست. ببین ما یه انسانیم دیگه، انسان احتمال داره این خوابو ببینه، برای هر کسی احتمال داره پیش بیاد. دلیل نمیشه که شما اگه خواب جنسی دیدی جن عاشق داری. خب برو دکتر، هورمونای بدنتو تنظیم بکن، تستوسترون بدنتو یه مقدار بیار پایین. برین دکترای طب سنتی یکم این شهوته رو بکشش پایین، یکم این گرمای بدنتو تنظیم بکن. نیازی به هیچ داستان دیگه ای نداری و نمیپذیرن. مشکل اینجاست، ما خیلی ها رو داریم اصلا نمیپذیرن. یعنی طرف سوار، ببخشید اینو میگم، سوار خر خودش شده و داره میره، خب قاعدتا هم بره دکتر، حرف دکتر رو گوش نمیده، حرف پزشک رو گوش نمیده. خب این چیز، ببین بدنت دیگه تب بدن انسانه، وقتی میبینی تو این مسئله زیادیه و نمیتونی مهارش بکنی برو دکتر، برو دکتر خودتو درمان کن، 2 تا آمپول بهت میزنن خوب میشی. یه دوره 40 روزه طب سنتی بردار، برو پیش یه دکتر طب سنتی، یه دوره بهت میده انجام میدی، حالت خوب میشه، تب بدنت متعادل میشه و این حالت ازت میره. این موضوعه که کسی خیلی ها هست اصلا این کارا رو نمیکنن. یا مثلا همین مبحث خود ارضایی،
ببین این که خودت میری خود ارضایی میکنی، به والله با عقیقه این مسئله حل نمیشه. این که فکر کنی عقیقه بیای بزنی خود ارضایی دیگه نمی کنی، نه اصلا اشتباس. ذهنیه، بحث ذهنه، بحث هورمونای بدنته، بحث اینه که خودت بخواهی همچین مسئله رو بذاری کنار. این مسائله. و حالا مباحث دیگه، ببینید ما خیلی ها رو داریم، حالا اصلا به خاطر نوع زندگیش تو زندگی زیاد قصه خورده. حضرت علی امیرالمؤمنین علی علیه السلام تو کتاب بهارالانوار و توی نهج البلاغه یه حدیث خیلی جالبی داره، میگه شادی روح انسان رو باز میکنه، غم و غصه روح انسان رو میبنده و این بستگیه که اینجا به بعدش جز حدیث نیست و این بستگیه که باعث اصطلاحاً افسردگی و از مرگ و این داستان دیوونگی و جنون و اینا میشه تو زندگی انسان. طرف شادی رو از خودش دور میکنه. نمیدونم بعضیا مثلا یه فیلم خنده‌دار که نگاه میکنن شروع میکنن میگن استغفرالله استغفرالله استغفرالله. خب برای چه استغفرالله میگی؟ پیامبرت داره میگه شاد باش، امامت داره میگه شاد باش. توی این فیلم طنزی هم که تو نگاه کردی غیر اخلاقی نبوده، برای چی میگه استغفرالله؟ و اینو به بچه های خودت انتقال میدی که بچت بعدها بره بشه آرسن لوپن. خب چرا این کارا رو میکنید؟ متاسفانه ببین این باید شاد باشی، غم و غصه رو از خودت دور کنی، ولی متاسفانه میبینی خیلی با غم و غصه دارن زندگیشونو میگذرونن. صبح تا شب تو انواع و اقسام شبکه‌های خبریه، این کانال چی میگه، اون کانال چی میگه. بدتر از همه دنیای مجازی چه خبرهایی داخلش پخشه، یا مش دروغات دنیای مجازی رو گوش میدن. بدتر از همه بعضی از کانال‌ها یه سری راهکارا میان میدن، طرف میره انجام میده، تازه بدتر هم میشه، میره اسم عوض میکنه، میره نمیدونم یه سری کدای کیهانی میگه، یه سری کارا اینجوری انجام میده. بابا خیلی چیزا به خودت برمیگرده، به این ذهن خودت برمیگرده، به دیدگاهت نسبت به دنیا برمیگرده. وقتی یه موضوعی تو رو اذیت میکنه اینقدر به اون موضوع نگاه نکن. راه حل همیشه یه راه حلی هست، اینو مطمئن باشین، همیشه یه راه حلی هست، دنبال اون راه حله بگرد، سبک زندگی خودتو تغییر بده. خب متاسفانه خیلی ها به خاطری که زیاد غم و غصه میخورن، زیاد فکر میکنن و اخلاقیات بدی دارن، به همسرش خیانت میکنه، توهین میکنه، عصبی مجازه، صبور نیست، داد میزنه، نمیدونم دروغ زیاد میگه، غیبت زیاد میگه، حق کارگرشو میخوره، رشوه میده و اینا همش انرژی منفی میاره. این به مرور زمان دچار یه سری بستگی ها توی چاکراهای بدنش، حاله بدنش میشه. وقتی چاکراها و حاله بدن بسته بشه یک سری انرژی ها تخلیه نمیشه، یک سری انرژی ها جاگزین نمیشه و به مرور چون اون انرژی نمیتونه از تو بدن خروج پیدا بکنه، خب از چاکراها حرکت انرژی رو تو بدنش حس میکنه و فکر میکنه باد جنه، یا فکر میکنه مثلا فلانی براش دعا نوشته. طرف میاد میگه من هر وقت مثلا دوستم برام دعا مینوشت من متوجه میشدم. و از کجا متوجه میشدی؟ میگه تو بدنم یه چیزی حرکت میکنه. خب اینی که تو بدنت حرکت میکنه که انرژیه، چه ربطی داره که یکی دیگه برات دعا درست میکنه؟ متاسفانه خیلی ها با همین ذهن داغونشون دارن زندگی خودشون رو انجام میدن، زندگی بغل دستیش هم خراب میکنه، زندگی ایوری هم خراب میکنه و در نهایت هم یه شخص مریضی بیشتر نیست. یعنی خودشو به جنون میرسونه، خودشو به انواع و اقسام مریضی به جسم و روح و زندگی خودش راه میده با همین تفکرات بد، به جایی که بیاد برای خودش وقت بذاره. اگر میدونستین روزی 5 دقیقه تو آفتاب نشستن چقدر برای جسم و روح و کالبد و چاکرا و همه چی حاله بدنتون خوبه، دریغ نمیکردین این کار رو خودتون.
اگر میدونستین همین انار خوردن چه فوایدی داره برای جسم و روح شما، چقدر روح انسان رو باز میکنه، یعنی این روح رو شاداب میکنه. همین انار خوردن از خودتون دریغ نمیکردین. یا همین نماز خوندن، یکی از فواید نماز همینه. همین چیزایی که تو بدنت زیاد حرکت میکنه باعث میشه تو نماز اینا ازت خروج پیدا کنن، انرژی منفی بره بیرون. دوستان انرژی منفی جن نیست، اینو بدونین. انرژی منفی جن نیست، یه انرژی راکته، یه انرژی آلوده است. روح داره اینو پسش میزنه از توی جسم، ولی شما توی جسم هیچ همکاری نمی کنی. جسم، روح 7 کالبد، درست؟ میشه کی؟ میشه من انسان. من انسان نمیام بین جسم و روح و 7 کالبدم یه هماهنگی ایجاد بکنم با نوع زندگیم، با نوع حرف زدنم، با نوع تفکرم، با نوع دیدگاهم. نمیام یه هماهنگی ایجاد کنم. یکی از دلایلی که ورزش اینقدر به انسان کمک میکنه همین هماهنگی است. اکثر کسایی که ورزشکارن خب مشکلات ماوراییشون خیلی کمتره. اگر مشکل ماورایی داره واقعا مشکل ماورایی داره دیگه، تفکری نیست، خونی نیست، این تخلیه انرژی منفی نیست. این از اینا. کلا خواستم بگم ببینین هر چیزی رو به جن ربط ندین. خب آدم خواب میبینه، ما انسانیم، طبیعی خواب ترسناک ببینیم، طبیعی خواب جنسی ببینیم، طبیعی نمیدونم هر نوع خوابی رو ببینیم، اینا همه طبیعیه. شما اگر توی این دنیای انسانی تو حالت بیداری توی زندگی یک سری احساسات رو سرکوب کنی، اونو در خواب میبینی. اگر یک سری احساساتت هم بیش از اندازه روش تمرکز داری، باز در خواب میبینی. میخواد هرچی باشه، میخواد شغلت باشه، میخواد مباحث جنسی باشه، مباحث عاطفی باشه، مباحث حالا گفتم شغلی و کاری و روند زندگیت باشه، میخواد ترس باشه، میخواد استرس باشه. و وقتی این انرژی های منفی رو زیاد جمع میکنی، ترس، استرس، وحشت میاد سراغت و همش دنبال یه دلیلی که چرا ترسویی، دنبال دلیلی چرا استرس داری و زمانم براش نمیذاری. دنبال دلیل فقط توی ذهنت، با ذهنت دنبال دلیل میگردی. یعنی نمیری ورزش کنی، نمیری آفتاب بشینی، نمیری مثلا یه غذای تعب بدنتو گرم بکنی. اکثر کسایی که تعب بدنشون سرده کابوس زیاد میبینن. اکثر کسانی که تعب بدنشون سرده، اینایی که دست و پاهاشون یخ میزنه، اینایی که همش مریضن، کسلن، بیحالن، افسردن، اینا اگه تعب بدنشون رو گرم بکنن، خب همه از این افسردگی ها و بیماری ها نجات پیدا میکنن. مطمئن باشین. نه مثل اونایی که تعب بدنشون اینقدر گرمه که نمیتونن هم کنترلش کنن. نه، تعادل باید رعایت بشه. خب کلیپ خیلی طولانی شد. میخوام یه روش 21 روزه بهتون بگم. این روش 21 روزه برای چیه؟ هر نوع اتصال ماورایی به جسم و روح و حاله بدنت باشه رو قطع میکنه. این روش 21 روزه ربطی به بدهی ماورایی نداره. شما اگر سحر و جادو خودت گرفتی، این که دیگران برات گرفتن نه، خودت سحر و جادو گرفتی، این میشه جز بدهی های ماورایی اصطلاحاً. اگر قلم زدی، دعانویس بودی، قلم زدی، اگه فالگیر بودی، اینا یه بدهی تو ماورا داری، ولی با این روش خیلی از اتصالات رو قطع میکنی. اجنه وراثتی رو از شما دور میکنه، باد جن رو خروج میده. همه مثال ماورایی یه طرف، جن‌ها و این داستانا، چاکرای بدنتون رو تنظیم میکنه، 7 حاله بدنتون رو تنظیم میکنه، خروج انرژی های منفی از بدنتون رو براتون داره و ورود انرژی های مثبت. اگر اینجای سرت احساس میکنی انرژی داره اینجور میچرخه، این نشون دهنده اینه این چاکرات مشکل داره، یا این چاکرات مشکل داره، این انرژی نمیتونه بیاد بره، یه انرژی دیگه بیاد جاش تنظیم بشه، گیر کرده.
اگر اینجات میبینی همش درد و احساس میکنی یه چیزی مورمور میشه میره و میاد میره و میاد، این چاکرات مشکل داره، چاکرای قلبت مشکل داره، این نمیتونه خروج پیدا کنه. ما چرا توی بعضی از رقعه شهری‌ها میگیم تخم مرغ بزنین جایی که درد میکنه؟ برای اینکه این بره تو تخم مرغه. چاکرات که داغونه، حداقل انرژی عنصر تخم مرغ و انرژی زندگی رو در تخم مرغ جذبش بشه، این انرژی منفی بیا جذب این بشه، تخم مرغ بتونی بندازیش بیرون. پس روشی که بهتون میگم 21 روزه است، یعنی کارهایی که بهتون میگم به 21 روز بعد انجام بدین. کل در کل، چه شما بگو اجنه، چه شما بگو انرژی منفی، چه پاره شدن حاله بدن، چه مس جن، چه مسدودیت چاکراها، همه اینا رو برای شما درمان میکنه. چه عقیقه زدی چه عقیقه نزدی میتونی انجام بدی، هیچ ضرری نداره. خب روشایی که میگیم، ما 21 روز رو میم تقسیم بندی میکنیم. 2 تا هفته اول می نویسیم توی دفتر، بنویسین هفته اول با هفته دوم. خب فعلا 14 روزش رو داشته باشین. خب هفته اول چه کارهایی باید انجام بدیم؟ روغن سیر، میرین عطاری، روغن سیر، روغن اسفند، روغن سیاه دونه، این 3 تا روغن از عطاری میگیرید با پودر زاج، زاجتون حتما پودر باشه، با نمک دریا. ببین پودر زاج و نمک دریا بخین از عطاری بگیرین شبش 50,000 تومان. روغناتون هم از همین کوچیکا که بگیرین هر کدوم 50 تومان کافیه. خب هفته اول خوب یادتون باشه برای درمان دقیقا یادداشت کنین، به مدت 7 روز، یه هفته دیگه، شما شب که میخوابی دست ها تا اینجای آرنج، ببین یعنی از آرنج رد میکنی تا تقریبا رو بازو، روغن سیر میزنی، این دست هم روغن سیر میزنی کاملا، و پاها از زانو تا کف پا روغن سیر میزنی. خب این روغن سیر رو که زدی دستا و زانو تا پایین، کف پاهات هم باز کامل، مثلا این زانوته بالای زانو میاری تا کف پا. همین دستات بالاخره روغنیه دیگه، روغن سیر خورده، یه انگشت ده انگشت هم رو گودی کمرت میکشی. 7 روز شب که میخوای بخوابی میخوابی، صبح که خواب بیدار شدی میری حمام. خب یه ظرف میارین، یه کاسه ای، توش نمک دریا میریزی یا مش نمک دریا، یه قاشق پودر زاج باش قاطی میکنی، هم میزنی و اینو به بدنت میزنی از گردن به پایین. ببین چون توش زاجه، توی چشمتو دهنتو زخمی که باز شده نباید بزنی و اون قسمت به تحتانی بدنت هم نمیمالی، چون زاج داره احتمال داره اذیتت بکن، سوزش خیلی زیادی برات درست میکنه، پس حواست باشه. دستاتو میزنی هم جایی که روغن زدی و بدنت پودر نمک و زاجو که با هم قاطی کردی تو همون کاسه رو میبری، بدنتو خیس میکنی، دست میزنی تو این کاسه میمالی. اوکی؟ در حد 30 ثانیه 40 ثانیه این رو بدنت باشه. بعدش میری دوش میگیری، حمامتو انجام میدی، هر جور که حمام میکنی قص میکنی میای بیرون. 1 هفته این شد هفته اول. اوکی؟ حالا هفته اول باید چی گوش بدی؟ سوره طه. متوجه شدین؟ سوره طه. بعد سوره طه رو هفته اول شما گوش بدی. این برنامه هفته اولتون. حالا میریم تو هفته دوم، 21 روز دیگه. هفته دوم، هفته دوم میای روغن اسفند رو میگیری. دوستان خوب اینو یادداشت بکنید بدونین. هفته اول 3 مرحله بود. مرحله اول روغن سیر دست و پا، دوش نمک و پودر زاج، سوره طه. سوره طه هم شبا گوش بده، حالا تو روز گوش بده، فرق نمیکنه، هر وقت خاصی بخوابی گوش بده سوره طه دیگه، چیز قاطی نمی‌کنی. حالا هفته دوم، هفته دوم با روغن اسفند. روغن اسفندو شب که میخوای بخوابی 2 قطره
میچکونی توی ناف. دقیقاً مثلا نیم ساعت دیگه میخوای بخوابی، 2 قطره روغن اسفند رو میچکونی داخل ناف، دیگه کاری باش نداری، همون تو ناف میچکونی، دیگه با روغن اسفنده کار نداری. خب چه سوره ای رو گوش میدی اون زمان؟ سوره الرحمن. سوره الرحمن رو گوش میدی. این مال هفته دومه. خب این از این. در کنارش باید چی استفاده بکنی در طول روز؟ دمنوش قاصدک. اگر دمنوش قاصدک اینترنتی میتونین گیر بیارید، توی عطاریا هم زیاد هست. خب تو این 7 روز، مال هفته دوم دیگه، تو این 7 روز روزی 1 بار دمنوش قاصدک رو بخورین. دمنوش قاصدک شدیداً هر گونه آلودگی رو حاله بدن باشه رو خروج میده و کانالای انرژی بدن شما رو پاکسازی میکنه. علل خصوص کانالای خوابتونم پاکسازی میکنه، خیلی مهمه. پس این هم شد. و ببخشین خوردن انار. حالا انار به چه شکله؟ شما مثلا 2 کیلو 3 کیلو انار میگیری، میاری داخل خونه، هر شب قبل از اینکه بخوابی 2 تا دونه انار رو میخوری. آب انار گیرت اومد، آب انار میخوری، طبیعی نبود، 2 تا دونه انار، 2 تا دونه انارتو میخوری. حالا بعد نیم ساعت خواستی بری بخوابی، 2 تا قطره روغن اسفند توی نافت میچکونی و بعد میری حالا میخوابی. حین خوابت هم سوره الرحمن رو گوش بده. پس چی شد؟ هفته دوم روغن اسفند در ناف 2 قطره، خوردن دمنوش قاصدک، خوردن انار، گوش دادن سوره الرحمن. ببینید دوستان، اگر خودتون بلدید بخونید، خب سوره الرحمن رو بخونید، باز از گوش بدی بهتره وقتی خودت بخونی، یا سوره طه. اومدیم هفته سوم. حالا هفته سوم 7 روز، 7 روز سوم در واقع بگیم، پاشوره آب نمک انجام میدی. شب که میخوای بخوابی یه تشت آب میاری، یه ظرف آب، 1 مش از اون نمک دریا یا نمک معمولی فرقی نمیکنه، میریزی داخلش، هم میزنی، پاهاتو میذاری داخلش تا بالای مچ پا، تقریبا تا اینطوری بگیم یکم روی ساق. خب آب با آب باشه. 20 دقیقه پاهاتو میذاری توی آب. بعد 20 دقیقه پاهاتو در آوردی، یا آب میگیری پاهات خوش بشه، اون تاثیر نمک رو پاهات بره. بعد روغن سیاه دونه رو به کف پات میمالی، به کف پا، روی پا میای تا بالای زانو، دقیقاً از بالای زانو میای تا روی پا و کف پا روغن سیاه دونه رو میزنی. اول پاشوره آب نمک، بعد روغن سیاه دونه به پاها و دستا. دستا هم همین کف دست بزنین کافیه. حالا دوست داشتی تا بالا بزنی هیچ اشکالی نداره، ولی همون کف دست کافیه. و روغن هم اونجوری نباشه که به چکه ها، نه، یکم چرب بشه، همین پاها هم همین شکل، فقط یکم چرب بشه. حالا تو هفته سوم ببینین، اگر احساس نبض کردی تو پیشونید، خب از روغن اسفند رو پیشونید 1 قطره بچکون، یکم ماساژ بده. این میخواد خروجی بزنه، مسدوده، نمیتونه، نبض میزنه، هی نبض میزنه. شما وقتی روغن اسفند بزنی این خروجیشو راحت تر میزنه. یا کف پات میبینی اینطوری نبض میزنه، اگر زد یکم روغن سیاه دونه، اینجا هم روغن سیاه دونه. هفته سوم فقط روغن سیاه دونه است، نه روغن اسفند. این روغن سیاه دونه که بزنی اینجا و یا کف پا ماساژ بدی، اون حالت درست میشه، یا کف دستا. خب نکته مهم در هفته سوم، اگه دستا درد داره، مثلا اینجا خیلی درد میکنه، روغن سیاه دونه بزن، ماساژ بده. مثلا شکمت درد میکنه، یکم روغن سیاه دونه رو شکمت بمال و ماساژ بده. متوجهین؟ و این روغنه بذارین 1-2 ساعت بمونه، بعدش بخواین دوش بگیرید. اگه شب میزنی تا صبح، و صبح بعد برید دوش بگیری. پس هفته سوم چی شد؟ روغن سیاه پاشوره، بعدش روغن سیاه دونه و باز خوردن انار.
در هفته دوم و سوم ما خوردن انار رو داریم و حالا گوش دادن سوره اعراف. خب فقط فرقش تو اینه شما موقعی که سوره اعراف رو گوش میدید 2 تخم مرغ باید کف دستاتون بذارید. این 2 تخم مرغ که گذاشتید چشماتو میبندی، تموم شد، سوره تموم شد، 2 تخم مرغ میندازی بیرون. 2 تخم مرغ میندازی بیرون. ظهر این کار رو انجام بدید، چی میدونم غروب این کار رو انجام بده، قبل از پاشوره. یه بار دیگه میگم که گیج نشین، ببخشین. شما تو هفته سومید، تو طول روز هر ساعتی که دوست داشتی یه تخم مرغ تو این دست، یه تخم مرغ تو این دست، چشما بسته سوره اعراف رو گوش میدی. خب تموم که شد 2 تخم مرغ رو میندازی تو کوچه. دوباره فردا همینجور، پس فردا همین تا 1 هفته، 7 روز دیگه هفته سومی. این مال این روغن اسفند. حالا شب میخوای بخوابی، مثلا شما ساعت 12 شب میخوابی، ساعت 10 شب خودتو یه پاشوره آب نمک انجام میدی، ظرف میاری آب نمک پاهاتو میذاری توش، 20 دقیقه 1 رو پاهاتی که در آوردی یا آب میگیری رو پاهات، خب یا گلاب میزنی به پاهات، هیچ فرقی نمیکنه. بعد کف پاهات تا زانو کامل روغن سیاه دونه میزنی. کف دستات هم قاعدتاً وقتی پاهاتو بمالی کف دستات هم روغنی میشه دیگه، کف دست هم روغن سیاه دونه. همین. اگر نبض داشتی یکم روغن سیاه دونه بزن، حالا چه اینجا چه اینجا چه اینجا چه کف سر، هیچ فرقی نمیکنه. حتی اگه اینجا هم درد داشتی یکم روغن سیاه دونه بمال دیگه، بخواب. حالا تو طول این روز تو اون 2 دونه انارتو باید بخوری و سلام. این شد یک روش 21 روزه کامل. اگر همزاد داری همزادت از دور میشه، اگر جن وراثتی داری بینش فاصله میندازی، بدهی ماورایی رو از بین نمیبره ولی تأثیرات موجودات ماورایی رو روی حاله و بدن و جسم و روحت و خوابت و کانالای خوابت و ذهنت از بین میبره. باد جن خروج میده، انرژی منفی رو خروج میده، ولی شرط داره. حالا شرطش چیه؟ توی این 21 روزه یادتون باشه چه سوره هایی رو گفتم ها، همه رو که نوشتین دیگه. توی این 21 روزه هفته اول شد سوره طه، هفته دوم سوره الرحمن، هفته سوم سوره اعراف. توی این 21 روزه شما هر زمانی خواستی بری حمام باید غسل بکنی حتما، یعنی حمامت که تموم میشه باید با غسل بیایی از حمام بیرون. این یک، یعنی هر وقت میری تو این 21 روز حمام باید غسل بکنی بعدش. مورد دوم، برای خانم ها عذر شرعی نداشته باشین توی این 21 روزه لطفاً. بعد از اینکه عذر شرعیتون تموم شد بعدش میتونین 21 روز رو بردارید، ولی ما بینش اگه براتون اتفاق افتاد اشکالی نداره. حالا خودتون بهتر میتونین این 3 هفته رو تنظیم بکنین. این از خانوما. آقایون بدنتون نباید ناپاک باشه، یعنی با بدن نجس، ببین دارم تکرار میکنم آقای عزیز، دوست عزیز، اگر بدنت نجس شده ناپاک شده نری روغن اسفند بزنی به کف دست و پات، یا روغن اسفند بزنی تو نافت، یا روغن سیر یا سیادونه به کف دست و پات بزنی ها. باید بدن تمیز باشه. اگر بدنت نجس شده میری دوشت میگیری بعد میای این کار رو انجام میدی. این خیلی نکته مهمیه. نکته سوم، توی اتاق خوابی که دارین توی این 21 روز میخواین خودتون درمان کنین تو اتاق خوابتون آینه نباشه. اگر آینه هست یه پارچه سفید بندازین روش، شبا یه پارچه سفید حتما رو آینه بندازید. نکته چهارم باز همون آینه است. لطفاً خواهشاً اینقدر نشینین تو آینه حرف بزنید، اینقدر تو آینه نگاه نکنید، تو آینه با خودتون حرف نزنید. والا بالله این پیجایی که میان میگن اگر میخوای با آگاهی برسی برو بشین تو آینه حرف بزن، اصلا هیچ آگاهی که گیرت نمیاد پوستت هم کنده میشه. این کار همزادتو میکشونه سمتت.
شما داری درمان میکنی پس باید رعایت کنی. نکته پنجم، توی این 21 روز قبرستون نمیری، توی جنگل، کوه، کنار آب، دریا نمیری، توی این 21 روز رعایت میکنی. نکته ششم که خیلی مهمه، جای خوابت باید تمیز باشه. یعنی اگر میدونی پتوی خوابت کثیف نجسه نباید ازش استفاده کنی، بالشتت کثیفه نباید استفاده کنی. متاسفانه بعضی اینا رو رعایت نمیکنن، به خاطر همین اینقدر انرژی های منفی توی بدنشونه، روی حاله بدنشونه، نمیدن خروجش بدن. و نکته آخر، نکته هفتم، 3 هفته بود، هر هفته که تموم میشه شما یک کرامت باید پرداخت کنین. هفته اول نوش شیرینی هر چی که دوست داشتی خیراتی بده، هفته دوم همینجور، هفته سوم هم همینجور. یه نکته دیگه مهمم داره، نکته هشتم، هرز رو باید داشته باشی. یعنی این کارهایی که میخوای انجام بدی، یه هرز گردنی یا یه هرز بازوبند حتما باید داشته باشی، یا هر دو، هیچ فرقی نمیکنه. و سلام. این 21 روز این روشی که بهت گفتم، حتی اونی هم که میگه آقا من نمیتونم عقیقه بزنم، این کار رو انجام بده. میگم بدهی ماورایی رو از بین نمیبره. بدهی ماورایی مسئلهش فرق میکنه، تو باید بشینی اون یارو رو بیاریش، مشکلت با این چیه، چرا این کاری میکنی فلان، خیلی داستان داره. این کارا رو انجام بدین. و موردی مهمی هم که هست، قبل از شروع این 3 هفته حتما یه فست خون انجام بدین. فست خون انجام بدین، بعد برین تو این 3 هفته 21 روزه. نمیتونی عقیقه بزنی، این کار رو انجام بده. به خدا جوری چاکراهاتو درست میکنه، تنظیم میکنه، جوری انرژی های منفی، باد، جن، اصلا درد و مریضی رو از بدنت میریزه بیرون. امتحان کن. حالا آفتاب گرفتن جزی از ایناست. حالا هر تو این 21 روز هر وقتش تونستی بشین تو آفتاب. زمستونه دیگه، ما نمیتونیم بگیم آقا هر روز. هر وقت تونستی آفتاب بگیر، هر وقت تونستی پیاده روی برو، هر وقت تونستی ورزش بکن. ولی این اعمال تو این 3 هفته هم انجام بده. نمیتونی عقیقه بزنی، این کارا رو بکن. امتحان کن. آقا 100% هم خوب نشی، بالاخره 70-80% خوب میشی، خیالت راحت باشه. خیلی از نحسیایی که فکر میکنی آقا رزق و روزیت بسته فلانت، مال هم با این کارا خروج میده ازت. همزاد وقتی نزدیک بیاد خیلی هم مشکلات برات پیش میاد. خب اگر حرفه‌ای نباشی و نتونی کنترل کنی، مشکلات عجیب غریبی برات پیش میاد. یکیش همون رزقت کم میشه، یکیش بد بیاری پشت سر هم میاری. این دیگه همزاده. همزادم هیچ کس نمیتونه هیچ کارش کنه، فقط خودت میتونی ازت دورش کنی. با همین اعمالی که گفتم رو انجام بدی. خدا پشت و پناهتون باشه، یلداتون هم خوش باشه. انشالله به تمام آرزوهای زندگیتون برسین. انشالله همیشه سالم باشید، شاد و سلامت و پیروز. عزیزان استوری نگاه بکنین حتما. این چند تاست؟ 24 تا تصویر رو حتما، اسامی رو که میذارم استوری، به گفتین و آدرستون رو بفرستین، هستیم در خدمتتون. یا علی.